قبل از اینکه ما بریم بهشت اونجا میبینی یزیدینا رفته همه میخوان ایشون دورش کنن. جناب سید شهدا داره ایشون میکشی میاد. شما لعنتون رو بکنید به کمال میرسید. شاید اینا فردا قیامت بگن خواهی که ما نبودیم شما این همه مؤمن کجا بار میومدید حالا که من باعث شدم به کمال رسیدی حالا چرا اینقدر تنگ نظر نمیذاری من یه مقدار جلو بیام. من که ضدم، من ضد بخوام نباشم تو راه نمیافتی. حالا ما چقدر باید متشکر شم باشیم، مردم چقدر دارن به خاطر امام حسین دارن به کمال میرسن. خب اگر شم اون روز آقا رها میکرد 4 روزی عمرشون حالا اضافتر، جناب نو بیچاره 900 سال زحمت کشید 70 نفر گیر آورد، جناب سید شهدا رو شم شهید کرد الی یوم القیامه همینجوری دارن میان. این تولا و تورا ابتداییه، حالا که رفتن رحمتا للعالمین دیگه تورا نیست. این الان این پایینه، همه روز قیامت میگیم که حق شم هم هست که این همه بالا بیاد. ایشون باعث شد ما این همه الان اومدیم